اون موقع هم خیاطی‌اینا میکردی نه؟ بعضی وقتا میمدم کمک بابا، الان دیگه کارم اینه. پنجشنبه‌ای داشتم در رو میبستم که برم، یو از پشت سر صدام کرد. خب بعد چی گفت؟ هیچی، خیلی راحت گفتش که من دوست دارم ببینم تو اینا، البته اگه تو دوست داری. دلیل قشنگی داره اینجا. آره همه شهر پیداست. دوداش که خوب پیداست. بله تهران دودی. خدای نمی میری بیرون برات خوب نیستا، ببین هم دارن میگن. پیاده که نمیرم، با آژانس میرم، اونجا هم همه تو خونه این دیگه. خب نذار بره بیرون تو این هوا. چیکار کنم، زورش زیاده قربونش برم. خب تو رو قرآن اگه چیزی شده به من بگو. حمله تنفسی کرده. ریه این مهین خانم چند تا آرزه با هم داره، یعنی عملا ناقصه. درد داری؟ باید زندگیشو برداره بره یه جایی که هوا تمیز باشه. به هر حال شما باید برین شمال، دکترم گفته شرایطو بهتون دیگه. تهران هم خدافظ برای همیشه، چون اگر تهران بمونه یعنی مرگ، مرگ متاسفانه و خیلی هم جدی. پاشین دوتایی با هم برین شمال راحت زندگی کنیم. آخه نیلوفر خب اینم میاد با شما. چرا خودم نمیپرسی؟ من خودم آدم زندم، نه صغیرم نه دیوونم. من دو هفته میرم، شما یه هفته بری. ولی بری، خدا نکنه بیفته بمیره. خودت هم میدونی که بیشتر از همه شما زندگی منه. تا الان هم همه چیمو پاش گذاشتم، اما الان که حرف از سهم میزنی، شما اندازه سهمتو مسئولیتشو قبول کنین دیگه. من 10 روز میرم، تو 10 روز برو، همام 10 روز. حتی یه بند زر میزنی با من. درست حرف درست حرف نمیزنم، برای اینکه داری زر میزنی. حرفتو بزن ببینم چی میخوای. حرفتو بزن. سخته به آدم بگن چیکار بکن چیکار نکن. نه خب که چی، شما لطفا این کارو برای من نکنین. هنوز انقدر بدبخت نشدم که تو یه وجبی برام تصمیم بگیری. منم همینطور. سایت هیچ وقت فکر میکنی از تهران بری یه جای دیگه زندگی کنی؟ شاید باور نشه، من دلم واسه همین دود تهران هم تنگ میشه. پس این روزا حسابی دلت باز شده ها؟ ریام که میدونم شده.